خوشبختی اویله در چیست؟ خوشبختی اصلا گریم چینک ندارد. آزاد دارن اول میفرستن که مدرات کجانده. شوهرانشون همین زوروری رو دوچند میکنن در آینده. بیاین مراجعت کنن روان نظری منطقی بهتر میشه. خواهیم که خشونت نشود زبان نگاه داشتن نکن. شتومانو میگویند که هیچ گپ نی، منم بیمار بودم، من تولد کردم، توی هم تولد میکنی، این به چی آورده میرسوند؟ زوروری با مقصد است، با مقصدی به زیر اطاعت خود گرفتنی یک شخص دیگر شخصی اعضای اویله. اویله تینج نباشد انسان حیاتند پیش رفته نمیتواند. بلکه با یک چهره شده سخن شیرین، معامله خوشروی نصیحت کرده فهمانید انشالله همونها میفهمند. نادره بگیم من شما رو دوست میدارم. جانم لای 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 دلم